بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث هجرت در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته مسائلی پیرامون هجرت سرور بشریت علیه الصلاة و السلام، از همان ابتدای بیرون رفتنش علیه الصلاة و السلام از منزل خودش به منزل ابوبکر الصدیق رضی الله عنه و عزم سفر از منزل ابوبکر الصدیق و ترک مکه به سمت و سوی مدینه و اون ماجرایی که برای سراقه ابن مالک در طول سفر اتفاق افتاد. اون سراقه ابن مالکی رضی الله عنه که در واقع همون زمان مشرک بود و یکی از سربازان مشرکین بودند. پیامبر علیه السلام را تعقیب نمودند تا اینکه جایزه 100 شتوری را از آن خود کند. در مورد تعقیب سراق ابن مالک و در مورد تعیین جایزه 100 شتوری از طرف مشرکین قریش برای دستگیری و جلب پیامبر علیه السلام به مکه به طور کافی و وافی در نشست گذشته مسائلی به سم و حضور شما سروران گرامی عنوان شد. مبحث هجرت رسول الله علیه السلام ادامه میدهیم. پیامبر علیه السلام پس از اینکه توقفی داشتند و سخنانی داشتند و گفتگویی داشتند با سراقه ابن مالک، پس از اینکه امن و امنیت و امان برای سراقه ابن مالک دادند، اینجاست که به سراقه ابن مالک فرمایش دادند که از این سفر، از وجود پیامبر علیه السلام و یارغارش برای مشرکین قریش چیزی عنوان نکند. و در واقع سراقه ابن مالک با این شرط موافق بود و موافقت داشت و بازگشت به مکه و در نهایت همانطوری که در نشست گذشته عنوان شد، دعای پیامبر علیه السلام شامل حال همین سراقه ابن مالک رضی الله عنه شامل حال شد و دعایش در مورد او استجابت شد و در نهایت سراقه ابن مالک به الله و رسولش ایمان آورد و به یکی از سربازان اسلام درآمد و در فتح فارس یکی از رزمندگان اسلام بودند. پیامبر علیه السلام به اتفاق یارغارش سفر هجرت ادامه دادند و در طول این سفر مشقاتی برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاد. پس از طی چند ساعت را اینجاست که پیامبر علیه السلام اجباراً و الزاماً هر چند وقتی بایستی که این سفر پرمشقت چند روزه بایستی استراحتی هم داشته باشند. در نهایت پیامبر علیه السلام به اتفاق همسفرش ابوبکر الصدیق رضی الله عنه وارد غاری شدند و زمانی که وارد این غار شدند برای استراحت، اینجاست که باز هم مشرکین قریش هنوز امیدوار بودند به دستگیری پیامبر علیه السلام. افرادی بسیج کردند برای دستگیری پیامبر تا اینکه افرادی از همین مشرکین قریش تا دهانه غار رسیدند و اینجاست که ابوبکر صدیق رضی الله عنه استرس داشتند و نگران بودند که مبادا متوجه شوند و پیامبر علیه السلام مشاهده نمایند و او را دستگیر کنند. اما اینجاست که
باز هم این معجزه اتفاق میافتد، این معجزه بزرگ اتفاق میافتد و با وجود این که سربازان و مشرکین قریش تا دهانه غار آمدن و در نهایت الله واحد عز وجل بصر و بصیرت اونها را کور کرد و باز هم پیامبر علیه السلام و یار غارش مشاهده نمودند. و اینجاست که الله ذوالجلال در این مورد چقدر فرمایش جالبی دارند و میفرمایند الا تنصروه فقد نصره الله. این آیه در مورد سفر هجرت پیامبر علیه السلام سخن میگوید. الا تنصروه فقد نصره الله، خطاب است، خطاب الله واحد عز وجل که اگر شما، هر کدام از شما، اگر پیامبر را یاری نکنید، نصرت ندهید، فقد نصره الله، این الله ذوالجلال است که او را یاری نمود، او را از شر مشرکین قریش حفظ نمود. فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا. توجه فرمایید، اذ اخرجه الذين كفروا، چه کسانی پیامبر علیه السلام از زادگاه خودش، از دیار و خانه و کاشانه خودش اخراج نمودند، خارج کردند؟ کفار، مشرکین قریش او را ملزم کردند به هجرت. آنچنان فشارهای بی امان اونها ادامه داشت، آنچنان فشارهای روحی، روانی و فیزیکی اعمال داشتند بر پیامبر علیه السلام، آنچنان آزار و اذیت‌ها و شکنجه‌های مختلف بر پیامبر علیه السلام و بر طرفدارانش اعمال کردند تا اینکه در نهایت تصمیم قتل پیامبر علیه السلام داشتند. نقشه ترور پیامبر علیه السلام توسط سران مشرکین قریش طراحی شد. اینجاست که پیامبر علیه السلام مجبور به هجرت نمودند. اذ اخرجه الذين كفروا. الان توجه بفرمایید، این آیه میفرماید که ثانی اثنین اذ هما فی الغار، ثانی اثنین اذ هما فی الغار. این آیه کریمه ثابت میکند که همراه پیامبر علیه السلام یک همسفری بوده است، یک غاری بوده است. یعنی به نص قرآن کریم، به نص سخن رب العالمین این است که یار غار پیامبر علیه السلام ابوبکر الصدیق رضی الله عنه باشند و هیچ نقاشی و هیچ مجادله‌ای در این همسفر بودن نمی باشد. نص آیه قرآن کریم الله ذوالجلال می فرماید ثانی اثنین اذ هما فی الغار، و اجماع مفسرین قرآن کریم بر این است که اجماع مفسرین قرآن، تمام مفسرین، کل مفسرین از تمام مذاهب و از تمام مسالک اجماع کردند بر این که یار غار پیامبر، همسفر پیامبر علیه السلام ابوبکر الصدیق می باشد و این در واقع امتیازی می باشد برای ابوبکر الصدیق و این افتخاری است و این مدالی است الهی برای ابوبکر الصدیق که نامی و ذکری از ابوبکر الصدیق رضی الله عنه در این سفر هجرت برای همراه سرور خودش باشد. توجه بفرمایید، ثانی اثنین اذ هما فی الغار، یعنی این یکی از این دوی که در غار بودند. آیه کریمه قرآن کریم در ادامه چنین میگوید ثانی اثنین اذ هما فی الغار
اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. زمانی که ابوبکر صدیق رضی الله عنه مشاهده نمودند که این مشرکین قریش الان تا دهانه غار رسیدن، کافی است که یکی از اونها زیر پای خودش جلو پای خودش را ببیند، نظر خودش دید خودش را زیر پا بیندازد و اینجاست که متوجه می شود که بله افرادی در این غار می باشند. اما اینجاست که معیت الله واحد عز و جل همراه پیامبر علیه الصلاة و السلام و یار غارش حاصل می شود. ان الله معنا. ابوبکر رضی الله عنه استرس داشت، ترس داشت، غمگین بود که مبادا آسیبی به پیامبر علیه الصلاة و السلام برسد، که مبادا الان مشرکین قریش متوجه شوند که بله این پیامبر و این یار غارش در این غار هستند. پس اینجاست که ابوبکر صدیق رضی الله عنه غمگین بود و غمگینی پیامبر که در واقع اذ یقول لصاحبه لا تحزن، حزن ابوبکر صدیق این بود که مبادا آسیبی به پیامبر علیه السلام. توجه فرمایید، حزن ابوبکر صدیق، استرس ابوبکر صدیق رضی الله عنه این بود که مبادا گزندی به سرور خودش علیه الصلاة و السلام برسد. اینجاست که ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. پیامبر علیه الصلاة و السلام الان به یار غارش میگوید که غمگین مباش، الله حافظ من و شماست. پیامبر علیه الصلاة و السلام در اینجا این را نمیفرمایند که ان الله معی. معیت الله واحد عز و جل صرفاً فقط برای خودش عنوان نمیفرمایند که ان الله معی، یعنی اینکه ای ابوبکر تو نترس، معیت الله واحد عز و جل همراه من است، الله حافظ من است. نه، چنین نیست، بلکه میفرمایند ان الله معنا، یعنی این معیت الله واحد عز و جل شامل من پیامبر و تو ای ابوبکر خواهد بود و این افتخاری است برای ابوبکر صدیق رضی الله عنه که معیت الله واحد عز و جل هم شامل حال او شده است. توجه بفرمایید که یک بنده مؤمن همیشه دعایش این باشد که معیت الله واحد عز و جل همراه او باشد و هر بنده مؤمنی که معیت الله واحد عز و جل همراه او باشد از امن و امان و امنیت برخوردار خواهد بود و هر چقدر که مصیبت هایی باشد، گرفتاری هایی باشد، ابتلاعاتی باشد، به جای خود این هم اجر و پاداشی است برای اون بنده مؤمن در پروندهش درج خواهد شد. ان الله معنا، اینجاست که بعد فانزل الله سکینته علیه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. در نهایت الله واحد عز و جل آرامش خودش، سکینه خودش، اطمینان خودش نازل می‌فرمایند و در نهایت این همه نقشه‌ای که مشرکین قریش طراحی کرده بودند برای دستگیری پیامبر علیه الصلاة و السلام و برای قتل و ترور کردن او در نهایت ناکام ماندند. چرا که بنا به فرموده الله واحد عز و جل و جعل کلمة الذین کفروا السفلی،
تصمیم اونها، نقشه های اونها، کل نقشه هایی که طراحی کرده بودند، اینجاست که در مقابل حفظ و عنایت الله واحد عز وجل ناچیز می باشد. تمام نقشه های اونها برباد رفت و اینجاست که الله واحد عز وجل بنده خودش، پیغمبر خودش، به اتفاق همسفر خودش ابوبکر صدیق رضی الله عنه در این سفر حفظ فرمودند و عرض شد بر این که در این سفر هجرت از همان ابتدای خارج شدن پیامبر علیه الصلاة و السلام از منزل خودش و به سمت و سوی منزل ابوبکر و سپس از منزل ابوبکر به سمت و سوی مدینه عازم شدند، در طول نقشه این سفر و در کل برنامه این سفر طولانی معجزاتی اتفاق افتاد. در همین غار باز هم در اونجا معجزه اتفاق می افتد که مشرکین قریش تا دهانه غار می رسند، اما الله واحد عز وجل بصر و بصیرت اونها نابینا می کند، کور می کند. و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. زمانی که پیامبر علیه الصلاة و السلام همان منزل خودش، اقامتگاه خودش ترک و رها فرمودند، الان مشرکین قریش منزل پیامبر علیه الصلاة و السلام محاصره کرده بودند، منتظر بودند که صبحگاه پیامبر علیه الصلاة و السلام از همان بستر خودش بیدار شود و از منزل خودش خارج شود تا اینکه او را دستگیر کنند و در نهایت او را به قتل برسانند. اما پیامبر علیه الصلاة والسلام از میان اونها رد شدند و الله واحد عز وجل بصر و بصیرت اونها کور کرد، اونها را پیامبر علیه السلام پیامبر را ندیدند، متوجه نشدند، مشاهده ننمودند و همین عنایت الهی و حفظ الهی در طول مسیر در منزل ابوبکر صدیق و در طول سفر و در غار و در نهایت تا اینکه به مدینه به اتفاق یار غارش تشریف بردند. این حفظ و عنایت الله واحد عز وجل می باشد. الله واحد عز وجل دعا می کنم که همگی ما به لطف و کرمش عنایت فرماید و از کل بلایا و گرفتاری ها و مصیبت ها به لطف و کرمش نجات دهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.